آوازخوان‌های زن افغانستان که از دنیای سینما با آوازخوانی روی آوردن. لطفاً با چینل گلپ میدیا با ما همراه باشین و فراموش نکنید که چینل گلپ میدیا را سابسکرایب کنین. مجدا جمالزاده، اولین بانوی افغان که در کاخ سفید و در حضور باراک اوباما آهنگ دختر افغان را اجرا کرد. کسی که قبل از اینکه آوازخوان شود در یکی از کلیپ‌های حبیب قادری دیده شده بود. مجدا جمالزاده همیشه گفته که علاقه ای به موسیقی نداره و عشق وی به سینماست. او تا به حال در چندین فیلم هالیوودی نقش آفرینی کرده. اولین فیلم هالیوودی وی که خیلی مشهور هم هست، چهار شگفت‌انگیز یا فانتاستیک فور است. شخص بعدی فرزانه ناز هست. راستش فرزانه ناز برای بازیگری به کابل آمده بود. آن هم توسط سلیم شاهین. اولین بار در یکی از کلیپ‌های بشیر عاصم و شکیب سوزان ظاهر شد. بعد از آن هم نقش‌های کوتاه در بعضی از فیلم‌های سلیم شاهین ایفا می‌کرد. وی فعلا فاصله زیادی از سینما گرفته و فقط آواز می‌خواند. رویا دوست شخص بعدی هست. رویا دوست یکی از آوازخوان‌های خوب کشور هست که در ابتدا در فیلم‌های مختلف به خوبی نقش آفرینی کرد. او مدتی هم در بعضی از چینل‌های خصوصی گردانندگی می‌کرد. اما معلوم نیست که چه دلیلی باعث شد رویا دوست از سینما فاصله گرفته و به دنیای موسیقی روی بیاورد. نگفته نمونه که رویا دوست با زیبایی تمام رسامی هم میکنن. نور حیا، دختری که با سختی های زیادی دست و پنجه نرم کرد. کسی که طلاق گرفتن از همسرش باعث شد مدتی از همه چیز دور بمانه. اما حال قوی تر از گذشته سعی داره به خوبی آواز بخونه. نور حیا قبلا در کلیپ های مختلف، چه فیلم و چه موزیک ویدیو، نقش آفرینی کرده بود. تشویق اطرافیانش باعث شد او با دنیای موسیقی روی بیاورد. و در آخر فرزانه نوابی. همه ما با چهره فرزانه نوابی در سریال خط سوم آشنا هستیم. دختر جسوری که بدون شک میتوان گفت از موفق‌ترین هنرپیشه‌های کشور هست. قدرت بیان و اکت فوق‌العاده او در فیلم‌ها قابل تحسین است. او به تازگی به دنیای موسیقی رو آورده است. او تا به حال چندین آهنگ هم ثبت کرده. فرزانه نوابی علاقه‌مندان زیادی در کشور دارد. بیننده‌های عزیز، شما هم می‌توانید نظریات خودتان را در قسمت کامنت برای ما ارسال کنید. فراموش نکنید چینل گلپ میدیا را سابسکرایب کنید. همچنین شما عزیزان می توانید صفحه فیسبوک ما را لایک کنید. وقت شما خوب و خوش باشه. خدا نگهدار.